انقدر تو هنرمند گل، اصلا من فکر نمی کردم که شما که اونجا نشستی انقدر هنرمند باشی، انقدر گل باشی، انقدر باحال باشی، انقدر عزیز باشی، که انقدر خوب مزه. فکر نمی کردم که تو انقدر گل و عزیزی، انقدر جذابی. آخه مگه دار ریحانی حالش چطوره الان؟ خانم ها و آقایان، هنرمندی که روی صحنه برای شما 60 دقیقه برنامه اجرا کرد، یکی از بهترین بازیگرهای نمایش های کمدی، بلخص نمایش های بوفه. ایشون علاوه بر این که یک بازیگر بسیار حرفه‌ای، شاعر خوبیه، تو کار شبیه سازی صدا حرفی داره برای گفتن، همون تقلیصه که شما هم دیدید. کار آخر رضا بهرام گفته که چند وقت دیگه میاد وارد بازار موسیقی میشه. حالا بذارید آخر میخوام دست پروپیمون برای ازتون بگیرم. خیلی کسایی داشتیم که روی صحنه اومدن در دهه‌های مختلف، مثل استاد ارحام صدر، مثل برادران تقدسی، مثل سعدی افشار، مثل منوچهر خان نوذری، نعمت الله گرجی، مرحوم مقبلی و دوستانی که الان در این دنیا نیستن. نسل به نسل هنر نمایش رسید به تا به امروز دست رفقایی که امشب افتخار دارم کنارش روی صحنه هستم. و قبل از کار حرفه‌ای بگم، مفتخرم از اینکه 10 سال تمومه کنار هم دیگه هستیم. دوست دارم هنرمند جذاب صحنه من رو به خاطر تمام لبخندایی که روی صورت نمر توی 60 دقیقه حرفه‌ای تشویقش کنید، حسین جان حیدری رو لطفا. عزیزم مرسی از شماها، مرسی از شماها، مرسی از شماها که این سالو دمتون گرم. متشکرم، متشکرم از شماها عزیزای دل. مرسی از شما، سپاسگزارم. درود بر شما، درود بر شما. فرمایید بشین. همینجور که دارید میشینید دست جانانه بزنید. مرسی. به نام خدا بنده عرض سلام، شب بخیر و وقت بخیر دارم محضر شما دوستای گلم. خیلی خوشحال و مفتخرم که تونستیم یک شب دیگه این لیاقت نصیب ما شد، تیم ما در کنار شما نفس بکشیم. کمترین چیزیه که واسه ما افتخاره و یک شب طلایی رو رقم بزنیم. من بعد از 4-5 سال دوباره این نمایش پیرزن زبل فلور رو روی صحنه آوردم. خیلی سنگ اندازی شد، متن مشکل داشت، خیلی اذیت کردن ما رو. من 6 سال کیش فعالیت کردم، یعنی قبل از اینکه استارت بزنم جزیره با حسام توی جزیره کیش این کار ما استارت زدیم. تو اوج بی‌رحمی یه سری افرادی که کار ندارم، حکمت خدا بود، ولی همیشه دریچه هنر برای هنرمند بازه، به شرط اینکه دلش با مردمش یک دل باشه و بدون واسطه این مردم بدونش یک مانکنه، یک موکب این بالا. قد بعد بدونیم حسام با تمام جون و دلش گفت من هستم. یه چیز بهتون بگم دوستان، یه جاهایی هست خیلی ها میان روی صحنه و میگن من 20 سال روی صحنه هستم، من 30 سال روی صحنه هستم، ولی یه جاهایی آدم توی تناقض صحنه قرار میگیره. و شاید دیدم بارها یارو مجریه به خدا شاهده اسم داره، اسم و رسم داره، تلویزیون الان داره کار میکنه و روی آنسن زنده و اسم برندیه برای خودش، شاید 2 دقیقه 30 ثانیه بدون نور، بدون صدا و فضا قد میشه، خودش رو گم میکنه. یه جایی من همیشه به حساب میگم باید این اتفاقها بیفته. مثال امشب یارو 5 دقیقه دوام نمیره، 20 دقیقه دیدید بدون وقفه اجرا کرد. و اینجا هست، اینجور فضاهایی هست که مردم هنرمند واقعی و فیک رو تشخیص میدن.
و روی صحنه معلوم میشه کتنه کیه. این افتخار میکنم، همیشه هم بهش گفتم تو این فضای ناب سامانی هنر توکل هنرمند همیشه به خداست، ولی یه سری روزنه ها انگیزه ها باید باشه. من به جاهای آدم هنرمند میدونه طنز پردازا افسرده ترین قشرن بدون شک، از چارلی چاپلینش گرفته بزرگترها، و این رسالت رد شده، این پروسه طی شده، خیلی جاها آدم کم میاره. یکی باید باشه که درکش کنه این فضا رو، موتور رو بگیره، این چرخ ریسه رو بگیره، دور بزنه که راه بیفته. حسام برای من یک موجب بود و توی مسیر پشت من به افتخارش دست بزن. مرسی. اینا تعارف نبود، لطف حسین بود به من، ولی دوست دارم که پسر عجوبه‌ای که میخوام اگه کیا امشب تا آخر برنامه کنار ما هستن دستشو بیارن بالا ببینم کیان، چون کار دارم باشون. خب اگر تا آخر برنامه شید میخوام از حسین و قبلی‌ها که اومدن میدونن چه اتفاقی میفته، میخوام از حسین خواهش کنم بره یه آبی به سر روش بزنه، شما یه آیتم ببینید بعد برگردید. حسین با آیتم تقلید صدا ولی خیلی جذاب و آره حال دارن پرسیدم الان ازشون، و یک مسابقه ای که میخوایم با شماها انجام بدیم. اگر موافقید دوست دارم برای حسین جان حیدری که اینستاگرامش هم الان این بالا بچه ها میذارن آیدیش رو، مرسی از همه همین آیدی اینستاگرام حسین رو برای من یک بار دیگه لطفا برای من بذار. آیدی اینستاگرامش هست حیدری اکتور، آیدی برنامه‌مون هست شوی شب‌های تهران، آیدی حقیر هم هست حسام ناصری، حسامش دوتا استاره. اگر موافقید که حسین دوباره برگرده یه دست خیلی جذاب برش بزنید. قدردانی میکنم از مدیران فوتبال